حضرت عیسی یکی از پیامبران بزرگ خداوند بود که از همان ابتدای تولد به پیامبری برگزیده شد. او از مادری متولد شد که در میان مردم به پاکی و درستی مشهور بود. او از همان آغاز زندگی مردم را به اطاعت خداوند و دوری کردن از کفر و بتپرستی تشویق می‌کرد. حضرت عیسی با معجزاتی که خداوند بزرگ به او داده بود، مردم را به سوی خدا دعوت می‌کرد و حقانیت خود را به اثبات می‌رساند. در تمام این مدت عیسی همدم و همصحبت مادر بود و سختی تنهایی را برای او آسان می‌کرد. سرانجام مریم تصمیم خود را گرفت و عیسی را برداشت و به سوی شهر به راه افتاد. هنگامی که به شهر رسید، مردم که از گم شدن او نگران شده بودند، با دیدن او خوشحال شدند، اما با دیدن نوزاد کوچکی که به همراه داشت تعجب کردند و از او پرسیدند: این نوزاد کیست؟ او را از کجا آورده ای؟ مریم پاسخی نداد و به نوزاد اشاره کرد. مردم به طرف عیسی رفتند. عیسی کوچک به فرمان خداوند شروع به سخن گفتن کرد. ای مردم، من بنده خدا هستم. او به من کتاب داده است و مرا به پیامبری خود برگزیده است و مرا به خواندن نماز و نیکی به مادرم سفارش کرده است. مردم با دیدن این نوزاد کوچک که در گهواره حرف میزند شگفت زده شدند و عده‌ای به او ایمان آوردند. عیسی و مادرش مریم زندگی خوبی را در کنار هم آغاز کردند. بدین ترتیب دوران نوجوانی و جوانی عیسی گذشت و او در این مدت با معجزاتی که انجام داد عده زیادی را به دین خود دعوت کرد و به پرستش خداوند یکتا فراخواند. روزی مردم در کنار عیسی نشسته بودند و او درباره خلقت انسانها صحبت می‌کرد. او رو به مردم کرد و گفت: خداوند انسان را از گل آفریده است. عده‌ای از مردم این حرف او را قبول نکردند و از او خواستند تا آن را اثبات کند. عیسی مقداری گل برداشت و به صورت پرنده گلی درآورد. سپس به فرمان خداوند پرنده گلی به پرنده زنده تبدیل شد و پرواز کرد و به روی شاخه درختی که در همان نزدیکی بود نشست. مردم با دیدن این معجزه به راستی گفته‌های عیسی ایمان آوردند. روزی از روزها یکی از پیروان عیسی از دنیا رفت و مردم شهر او را به معبد بردند تا دفن کنند. عیسی رو به پیروان خود کرد و گفت: ای مردم، خداوند دوباره در روز قیامت ما را از خاک بیرون می آورد. عده‌ای که زنده شدن مردگان پس از مرگ در روز قیامت را باور نمی‌کردند، حرفای او را نپذیرفتند. عیسی برای اینکه آنها را مطمئن کند به طرف مرده رفت و نفس عمیقی کشید و بر بدن او فوت کرد. در این هنگام مرده دوباره زنده شد و از جای خود بلند شد. همه مردم با دیدن این اتفاق شگفت زده شدند. عیسی مردم را به پرستش و اطاعت خداوند دعوت می‌کرد و روز به روز بر پیروان او افزوده می‌شد. اما کسانی از قوم یهود و دشمنان عیسی بودند که عیسی و سخنان او را دوست نداشتند و با دین او مبارزه می‌کردند. روزی در معبد شهر جشن بزرگی برپا بود و عیسی و پیروانش به برگزاری مراسم جشن مشغول بودند. دشمنان عیسی از این فرصت استفاده کردند و به معبد حمله کردند تا عیسی و پیروانش را از بین ببرند. آنها خود را به آن نزدیکی رساندند و وارد معبد شدند و به کشتن پیروان عیسی پرداختند. حضرت عیسی به خواست و کمک خداوند توانست از معبد خارج شود و از دست دشمنان نجات پیدا کند. دشمنان عیسی که از این موضوع بیخبر بودند و به دنبال او می‌گشتند،
شخص دیگری را که شباهت زیادی به حضرت عیسی داشت به جای او دستگیر کردند و به صلیب کشیدند. حضرت عیسی که پس از آن در مکان نامعلومی زندگی می‌کرد، مخفیانه به دیدار پیروان واقعی خود می‌آمد و آنها را به یکتاپرستی و توحید دعوت می‌کرد تا اینکه عیسی نیز به اراده خداوند به نزد پروردگار رفت.